Hello, my name is Imari Oliver. I'm the سلام، اسم من ایماری اولیور هست. founder and CEO of Bond and Play. من رئیس و فوندر شرکت فلان هستم. And today I'll be talking about the metaverse. When I first think about the و امروز راجع به متاورس صحبت می‌کنیم. metaverse, there's someone that comes to mind that you may know, Morpheus. وقتی که راجع به متاورس من فکر می‌کنم، یه نفری به ذهنم میاد و شما هم می‌شناسیدش، اسمش هست مورفیوس تو فیلم میتریکس. And I think it's appropriate to start it off and say something about من فکر می‌کنم جالب باشه با مورفیوس شروع بکنیم. Morpheus and what he said. The Matrix is everywhere. حرفی که اون زد تو اون فیلم سالها پیش، گفتش که میتریکس همه جا هست. It is all around us. دور و بر ما هست. Even now in this very room, حتی تو این اتاقی که الان هستیم. you can see it when you look out your window. شما میتونید ببینیدش وقتی از پنجره به بیرون نگاه میکنید. Or when you turn on your television. وقتی که تلویزیونتون رو روشن میکنید. Now we may or may not be living in the actual metaverse as ما ممکنه یا ممکن نیست که تو یک در واقع متاورس واقعی زندگی کنیم. Morpheus described it. همونطوری که مورفیوس داشت میگفت، یعنی به اون شکلی که اون میگفت ممکنه نباشه. But it is true. The metaverse is around you. ولی این واقعیت داره که متاورس دور و بر شماست. And sometimes it isn't. و بعضی وقتا هم نیست. So how? Well, the metaverse is actually waiting for you. It's waiting. اما چطور این حرفو میزنم؟ یعنی چی؟ خیلی اینجا مهمه ترجمهش. میگه که متاورس منتظر شماست. For us to create it. که خلقش بکنیم. The metaverse can mean different things to different people. متاورس معنی متفاوتی رو به آدمای متفاوت القا میکنه یا میده، یا معنی متفاوتی واسه اونا میده. So let's have a textbook definition of what is the metaverse. بریم ببینیم تو کتابا چی نوشتن راجع به متاورس، معنیش چیه. It's a network of virtual environments. یک نتورکی از محیط‌های مجازی هست. That وکی از محیط‌های مجازی هست. That exists outside of, on که وجود داره خارج از، top of, بالای، inside of, درون، or in addition to the real world. کنار دنیای واقعی. یعنی میتونیم بگیم درونش هست، میتونیم بگیم بالاشه، کنارشه، دورشه، همه اینا درسته. And if you think about it again, you may have already experienced the metaverse. و اگر بهش فکر بکنید شاید یه جوری تجربهش کرده باشید تا الان. If you've ever played Fortnite, Decentraland, if you have Alexa, if you talk. اگر شما توی دیسنترلند یه در واقع بازی هست، حالا یا نمیدونم دقیقاً چیه، فورتنایت اسمشه، میگه اونو بازی کردید، اگر الکسا دارید توی خونه، که خب شخص خود من الکسا تو خونه دارم، باهاش حرف میزنی و دقیقاً میتونه جوابتو بده، میفهمه، یا سیری روی گوشی آیفون مثلا. The Siri, you ask for directions in the car. شما داخل ماشینتون که هستید آدرس میپرسید از اون، حالا اگر سیری هست یا حالا اگر نرم افزار دیگه دارید استفاده میکنید. You're already playing in the metaverse. شما در حال حاضر دارید توی متاورس نقش آفرینی میکنید، دارید باش کار میکنید. The metaverse is big business. متاورس یک بیزنس بزرگ هست. Looking at a potential multi-trillion-dollar industry. ما به یک صنعت چند تریلیون دلاری داریم در موردش صحبت میکنیم. Here are some numbers. یه سری عدد و رقم بهتون بدم. Meta, formerly Facebook, plans to invest 10 billion. فیسبوک که اسمش رو به متا عوض کرد، برنامه 10 میلیارد دلار سرمایه گذاری ریخت روی بحث متاورس. And hire 10,000 engineers over the next 10,000 مهندس استخدام کرد براش. years. توی 10 سالی که الان در پیش داریم. Unity 3D paid $1.6 billion. و یکی دیگه از شرکت‌ها، یونیتی 3D اگه اشتباه نکنم، 1.6 میلیارد دلار پرداخت کرد for a company to help them support and shape به یه شرکت دیگه که بهشون کمک کنه متاورس خودشون ایجاد کنن. the metaverse. And Microsoft recently acquired Activision Blizzard.
اکتیویشن بلیزرد چیزیه که مایکروسافت خریدش جدیدن for $68.7 billion. 68.7 میلیارد دلار خرید اونو. Now, those are impressive numbers. اونها اعداد مهم و بزرگی هستن. But at the end of the day, the metaverse is about you. ولی به هر حال از همه اینا که بگذاریم متاورس شمایید. موضوع شمایید تو این قضیه. ماییم. It's a new world where you will control your identity, یک جهان جدیده که شما هویت خودتون رو اونجا کنترل میکنید. you will control your own data, شما اطلاعات خودتون رو اونجا کنترل میکنید. and you could be whoever and whatever and wherever شما میتونید اونجا هر کسی که میخواید باشید، هر جایی که میخواید باشید، هر چیزی که میخواید باشید. you want to be. And all companies will have to accept that. و همه شرکت ها مجبور خواهند بود که اونو بپذیرن. It's a new world where you're in control یک جهان جدیده که شما کنترل همه چیزو دارید. of everything about you. کنترل هر چیزی که مربوط به شما هست و شما دارید. So maybe you want to design art, sneakers, شاید شما بخواید هنر اونجا طراحی کنید. شاید بخواید کفش‌های ورزشی طراحی بکنید. buildings, ساختمون، create a new game, a new بازی جدید، service. یک خدمات جدید. Anything is possible. هر چیزی ممکنه. But we're going to talk about how do you create a business or some things you need to know about creating a business in the metaverse. اما اینکه شما چجوری میتونید اونجا بیزنس ایجاد کنید و یه سری اطلاعاتی که نیاز داشته باشید بدون راجبش صحبت خواهیم کرد. So here's a pop quiz to help you decide if you want to create a business in the یک کویز با هم داشته باشیم. یه تستی ازتون بگیرم که ببینم آیا شما آماده این هستید میخواید که توی متاورس بیزینستون رو ایجاد بکنید. metaverse. What is your why? دلیل شما چیه؟ Many times people struggle with why do they want to do something. اکثر مواقع افراد نسبت به این که چرا میخوان یک کاری رو انجام بدن، در واقع چرایی انجام کارهاشون مشکل دارن. But the opportunity as to why you want to do something has to be very clear. اما بحث این که چرایی شما چیه باید خیلی مشخص و دقیق باشه. You just want to play in the metaverse? میخواید فقط اونجا بازی بکنید، سرگرم باشید؟ Do you want to make money in the میخواید پول در بیارید تو متاورس؟ metaverse? Do you want to create in the metaverse? شما میخواید خالق باشید توی متاورس. کدومش؟ But what is your why? دلیل شما چیه؟ چرایی شما برای حضور تو متاورس چیه؟ Do you want to help other people in the metaverse? شاید بخواید به افراد دیگه کمک کنید توی متاورس. The second question, and I think this is one of the most important ones to me, is سوال دوم که به نظر من که از مهمترین ها هست، are you the curious type? آیا شما آدم کنجکاوی هستید یا نه؟ The thing about the metaverse is that it's really up to you to poke and push and figure out what's happening in this world. در واقع کاملا بستگی به شخص شما داره که چه خبر دنیا الان دیگه. یعنی اگه شما آدم بی‌تفاوتی باشید انگار که دنیا هیچ خبری نیست. اگر آدم کنجکاوی باشید اون موقع هست که میرید جلو، دست به این میزنید، کنجکاوی ببینید اونجا چه خبره و اون موقع هست که همه چی شروع میشه براتون. As I said earlier, you have to create the metaverse. همونطور که قبلش هم گفتم شما هستید که قراره متاورس رو خلق بکنید. So if you're the curious type, you'll have fun. اگه شما اون آدم کنجکاو هستید بهتون خوش خواهد گذشت. You're not curious about the world around you, around how things move around you, how اگر شما براتون مهم نیست که دنیا چه خبره، چجوری داره اتفاقات تغییر میکنه، things work, you may not be the right one to, or you may have to find another way to have a business in the metaverse. اون موقع بیزنس توی متاورس دیگه برای شما نیست. بعد یه راه دیگه ای رو پیدا کنید برای اینکه توی متاورس بتونید نقش داشته باشید یا بیزنس کنید. The next question is, how large is your imagination? سوال بعدی اینه: قدرت خیال شما، تصور شما چقدر بزرگه؟ Do you have a big imagination? آیا یک ایمیجینیشن، یک تصویرسازی، تصور، خیال پردازی بزرگ دارید یا ندارید؟ Do you think really, really big? آیا بزرگ فکر میکنید؟ Or do you kind of think small at times? یا اینکه نه کوچیک فکر میکنید؟ But that is one of the central traits of the metaverse. ولی باید بگم که این که از مهمترین
محورهای شما تو متاورس هستید یا نیستیده. Nothing exists right now. You have a clean slate, هیچ چیزی الان وجود نداره. یک صفحه خالیه. and it's really up to you to determine and decide how you want to play in this space. و این واقعا به شما بستگی داره که تو این فضا میخواید چجوری بازی کنید. And imagination is critical بنابراین ایمیجینیشن شما، قدرت تخیل شما همه چیزه. in order to do that. Does new technology scare you? آیا تکنولوژی‌های جدید، سوال بعدی، تکنولوژی‌های جدید شما رو میترسونن؟ And we're now moving in this whole new world where things like cryptocurrency, الان ما دورمون چه خبره؟ کریپتوکارنسی، ارزهای دیجیتال، NFTs, NFT ها، the metaverse, متاورس، digital wallets, والت های دیجیتال، NFTs, blockchain, بلاکچین، all of this stuff now is coming at us really fast. همه اینا با صورت خیلی زیادی داره میاد پیش ما. We're now in a world that is changing every day. ما الان تو دنیای زندگی میکنیم که هر روز داره تغییراتی اساسی میکنه. Right now, as I'm standing here, there's probably some things changing. When I go back and I go and look at the internet, I will see things are different already. همین الان که من دارم با شما صحبت میکنم، بعد از اینکه صحبتام تموم شه برم اینترنت رو چک کنم، چیزای زیادی تغییر کرده خواهد. And that's the beauty, but that's also the scary part of the این زیباست ولی در این حال ترسناک هم هست. metaverse at times. So the thing is, if you're not scared of it, if you have a digital wallet, and I hope most of you do have a digital اگر شما نمیترسید از اینا و اگر شما الان یک والت دیجیتال دارید و من امیدوارم که همه شما والت دیجیتال داشته باشید wallet, but if you don't, because that is going to be your entry point و من بهتون پیشنهاد میکنم که حتما داشته باشید چون این نقطه ورود شما به دنیای متاورس هست. into this whole new world, in the metaverse and beyond the metaverse. درون متاورس یا حتی فرای متاورس. We're going to move past the days of having a user ID and a password. ما از روزهایی که یوزر نیم و پسورد داشتیم خواهیم گذشت. Not even going to be relevant anymore. Your wallet will اونها دیگه مهم نخواهند بود. والت شما همه چیز شما خواهد بود. allow you to connect to these new spaces or these new Web3 spaces. به فضای وب 3. Do you have a bias towards action? Are you someone that can just get up and do things? Do you see moving and creating a natural state for you? آیا شما آدم عمل هستید؟ پا میشید، سریع حرکت کنید، برید اینجا، برید اونجا. آیا این حالت طبیعیتون هست؟ But does someone have to tell you to do something? یا اینکه باید یه نفر بهتون بگه این کار انجام بده؟ If you have a natural bias towards action, اگر شما به شکل طبیعی نسبت به انجام، اقدام، یک تمایلی تو وجودتون هست، یعنی آدم عملید، اینور برید اونور بیایید، instinct to go do something, به شکل غریزی میخواید برید یه کاری انجام بدید اینور اونور، then this is the world for you. این جهان شماست. This is a world of potential and possibilities. یک جهان پر از پتانسیل و ممکنها. Are you okay with interacting with a digital avatar as it is a real person? آیا شما اگر یک آواتار ببینید، یکی از این تصویرهایی که حالت کاراکتر مجازی یک انسان است، آیا راحتید باهاش ارتباط برقرار بکنید؟ For a while, I started calling Alexa she. میگه که برای مدتی من الکسا رو شی در واقع اسمشو گذاشته بودم، در واقع مثل یک خانوم باش برخورد داشتم، انگار که یه خانومیه اینجا. دقیقا همین تجربه رو منم دارم که الکسا که تو خونتون هست فکر میکنید یه خانومیه، حالا نمیدونم، یعنی هویتی که تو ذهنتون میاد انگار که یک خانوم. And I started giving her a personality and I'm doing و میگه من شروع کردم به شخصیت دادن it now. I'm calling it her. و الانم دقیقاً با همون ضمیر her یا she یا اوی مؤنث دارم باش ارتباط برقرار میکنم. She's really just living in the cloud and it's a piece of artificial intelligence. و اون در واقع توی کلاود هست و یک تیکه از artificial intelligence، یعنی هوش مصنوعیه. But are you okay with seamlessly blending these two worlds where ولی سوال من از شما اینه که آیا میتونید دنیا رو با هم تلفیق کنید بدون که اصلا تفاوتی بینش قائل بشید، دنیای مجازی و دنیای واقعی؟ digital objects are now becoming human to you? And are you okay with that ambiguity آیا با این پیچیدگی اوکی of the digital and the
virtual or in real life and online worlds blending where you don't make the distinction between the two. انگار که تو دنیای مجازی عین دنیای واقعی باشه براتون، اجسام اونجا عین اجسام دنیای واقعی باشه براتون. آیا این شکلی هستی؟ Are you okay with surprises and unexpected آیا با سورپرایز هایی که پیش میاد، اتفاقاتی که غیر قابل پیش بینی پیش میاد، اوکی؟ experiences? Do you look forward to those? آیا دنبالشید؟ بعضی از آدم‌ها دنبال این سورپرایز ها هستن. Recently, there was a company who bought $14 million worth of land on Decentraland. یه شرکتی 14 میلیون دلار 14 میلیون دلار زمین خرید توی دیسنترالند، which is a metaverse platform. تو این پلتفرم متاورسی که حالا تو ویدیوهای قبلی راجع بهش صحبت کردیم، to build the first fashion district. که اولین منطقه فشن رو بسازه اونجا، یک قسمتی که توش فشن برگزار بشه. In the metaverse. And next month, which will be March, they'll be having a virtual fashion show. تو ماه مارچ 2022 یک هفته فشن شو اونجا برگزار خواهند کرد که در واقع الان برگزار شده. Fashion week in the metaverse. Those are, and they've also, on one hand, they've become digital real estate brokers because they're selling their spaces in the metaverse. اونجا الان ما در واقع املاکی هایی رو داریم که دارن زمین و خونه های دیجیتال میخرن و میفروشن اونجا. But on the other hand, they're also creating a service where they're helping brands who don't want to navigate this big space, who all they want to do is have a space where they could go to and just go and play and set up shop. خیلی از این برند ها هستن که میخوان یه قسمتی داشته باشن اونجا، شاپشون رو و محصولاتشون رو اونجا داشته باشن و ارائه بدن، هر کسی دنیا خواست مستقیما بره اونجا و بتونه از خدماتشون استفاده کنه. So those again are some of the larger opportunities اینها در واقع یه سری از موقعیت‌های خیلی بزرگ هستن که در پیشن. in the metaverse. Are you an explorer? آیا شما آدمی هستید که دنبال جستجو و در واقع کشفیات باشید؟ Do you look forward to interacting in new spaces? آیا شما دنبال این هستید که با فضاهای جدید روبرو بشید؟ The world, as I mentioned before, what exists today may not exist tomorrow. جهانی که امروز وجود داره ممکنه فردا دیگه وجود نداشته باشه. It goes back to, you know, I think about when Fat Joe was saying yesterday's price is not today's price. زمانی که فت جو گفتش که قیمت دیروز قیمت امروز نیست. Well, that's kind of true for the metaverse. این راجع به متاورس هم صادقه. What happened yesterday does not mean that holds true to what's going on today. اتفاقی که دیروز افتاد به هیچ وجه تضمین نمی‌کنه که اتفاقی که امروز داره میفته همونا باشه. And what's going to happen tomorrow. و یا اتفاقی که فردا قرار بیفته به امروز و دیروز ربط داشته باشه. So are you okay with being an explorer? آیا اوکی با یک آدمی که دنبال اکسپلور هست، کشف کردن، تجربه کردن؟ Are you okay with change? Are you آیا با تغییر اوکیید؟ okay with just checking out new things? There's آیا اوکیید که تجربه جدید داشته باشید؟ a lot of things happening in this virtual world now. You can go to school. تو این دنیای جدید منظورشون متاورس هست، اتفاقات زیادی همین الان داره اتفاق میفته. شما مدرسه میرید. You can have meetings. میتینگ دارید. You can hang out with your friends. با دوستاتون اونجا پیش هم میشینید حرف میزنید. I have some friends of ours we put on our Oculus VR goggles. ما عینکامونو چند تا دوست هستیم که همین آکیولس اون عینکو در واقع هدست رو میزنیم. And we have meetings once a week inside هفته یک بار جلسه داریم توی متاورس. the virtual world. So it's now becoming a new way now. داره روش جدید میشه، داره در واقع یک نرم جدید میشه. Do we like it? Sometimes it's cool, sometimes it's not. آیا ما اینو خوشمون میاد ازش؟ بعضی وقتا آره، بعضی وقتا نه. But you're now moving into a world where eventually that will become the norm. ولی ما داریم وارد جهانی میشیم که بالاخره اون جهان نرم خواهد بود. Something else that's really cool is you can now define your digital self. چیز دیگه که خیلی جالبه اینه که شما الان میتونید اون خود دیجیتالیتون رو تعریف کنید. Do you have an idea who you want to be? Who do you want to look like in آیا شما فکر کردید به این موضوع که کی میخواید باشید یا چه شکلی میخواید باشید this new world, in the این جهان جدید؟ metaverse? Do you want to be a 10-foot tall giant? میخواید یک آدم 10 فوتی یا آدم خیلی قد بلند در واقع جاینت هیکل درشت باشید؟ Do you want to be an ant?
میخواید یک مورچه باشید؟ Do you want to, whatever you want to wear? Do you چی میخواید بپوشید؟ want to wear Nikes? Do you want to نایکی، wear Adidas? Do you want to آدیداس wear nothing, right? یا هیچی اصلا. It's really up to you واقعا به خودتون ربط داره to define who you are in که خودتون رو تعریف کنید که کی هستید. this new digital world as your avatar. So what do you want to wear? چی میخواید بپوشید؟ What is your signature look? امضای شما چیه؟ signature look یعنی اون چیزی که شما رو با اون ظاهر میشناسن. Should you start thinking about a signature look? باید فکر کنم بشینید و شروع کنید به اینکه فکر کنید واقعا اون ظاهری که شما رو به اون میشناسن، قیافه، هیکل، نمیدونم لباس، تیپ، اون چیه؟ In the metaverse. What business would you want to create? چه بیزنسی میخواید اونجا ایجاد کنید؟ Do you want to create a limousine business? میخواید یک تجارت لیموزین اونجا ایجاد بکنید؟ Do you want to create an art gallery? یا یک گالری هنری؟ Do you want a clothing store? It's really up to you to start thinking about these things now and واقعا به شما بستگی داره که اینا رو الان شروع کنید و بهش فکر کنید. start writing it down. بنویسیدشون. Because in a moment, you're going to have the opportunity to build a whole new world for yourself برای اینکه به زودی تو یک لحظه این موقعیت براتون پیش خواهد اومد که یک دنیای کاملا جدید رو بسازید that you never knew possible. که هیچ وقت فکر نمی‌کردید ممکنه اتفاق بیفته. برای این آماده باشید براش. And also think about what the building would look like. فکر کنید به اینکه ساختمان‌ها چه شکلی هستن، چه شکلی خواهند بود. When there's no walls, وقتی که هیچ دیواری وجود نداره. where there's nothing stopping you. It could be as tall as you want it to be. It could be as wide as you want it to be. و اینکه دیگه ارتفاعی نیست که شما نتونید برید اونورش یا یه چیزی که خیلی پهن باشه. این مفاهیم همه از بین میره. دیگه تو دیکشنری متاورس این کلمات وجود نداره. It could be as ornate as you want it to be. به هر شکلی که شما بخواید میتونه باشه. What would that look like? چه به نظرتون چه حسی داره؟ You had to build a new library. If you had اینکه یک کتابخانه جدید to بسازید. build a school. If you had مدرسه to بسازید. build a clothing store. یا یک مغازه لباس فروشی ایجاد کنید. What would it look like? چه شکلی خواهد بود وقتی که مفاهیم کاملا عوض شده؟ Is that even exciting to you? اصلا براتون هیجان داره؟ So again, the metaverse is about potential and it's about possibility. یک بار دیگه میگم متاورس موضوع اصلیش پتانسیل و چیزاییه که ممکنه، یعنی ممکنهای زیاد اونجا وجود داره. Imagine stepping inside your computer or your laptop or your camera or your car and you're flying around the engine and you're looking inside the engine. فکر کنید که شما همه لپتاپ و وسایلتون و موبایلتون میذارید کنار و توی موتور ماشینتون دارید پرواز میکنید. And you can actually have the opportunity to touch parts و شما میتونید این موقعیت رو دارید که دست به اون قطعات بزنید. of it. Does that seem intriguing to you? Is that exciting to you? آیا این هیجان داره براتون؟ Instead of going on a regular Zoom call anymore, can we have our meetings in a park? به جای اینکه بریم در واقع جلساتون رو زوم برگزار بکنیم مثل همین الان که رو زوم هستیم، فکر کنید بریم توی پارک. همین الان که ما که توی زوم هستیم توی یک پارک باشیم. Can I build a park and then charge my colleagues a fee to come have the meeting in my park? آیا Innate as you want it to be. What would that look like? You had to build a new library. If you had to build a laptop or your camera or your car, and you're flying around the engine and you're looking inside the engine, and you can actually have the opportunity to touch parts. در واقع موضوعش از این که دست بزنید به قطعات مختلف ماشین، که فرض کنید شما یه مهندس هستید و به جای اینکه بشینید توی جایی با هم حرف بزنید، بتونید در حال پرواز دور و بر یه ماشین قطعات رو یکی دست بزنید، راجبش صحبت بکنید. Of it. Does that seem intriguing to you? Is that exciting to you? Instead of going on a regular Zoom call anymore,
can we have our meetings in a park? Can I build a park and then charge my colleagues a fee to come have the meeting in my park? به عنوان مثال من یک پارک بسازم و دوستامو دعوت کنم و زمانی که اونها میخوان بیان تو پارک من جلسه برگزار کنن شارژشون کنم یه عددی رو پرداخت بکنن تا بتونیم میتینگ اونجا داشته باشیم. All of this is possible همه اینها ممکنه. in the metaverse. The power is literally in your hands. It's قدرت واقعا دست شماست. in your minds. توی ذهن شماست. This is your moment to create. This is your moment to define. این لحظه ایه که شما خلق میکنید. این لحظه ایه که شما تعریف میکنید. To produce. ایجاد میکنید. تولید میکنید. To develop. توسعه میدید. You can do it all. شما میتونید همه این کار رو انجام بدید. You can do it all inside the metaverse. داخل متاورس همه اینا رو میتونید انجام بدید. So, my final thoughts is I look forward to meeting you in person. آخرین صحبت من اینه که امیدوارم به شکل حضوری شما رو ببینم. In real life. در زندگی واقعی. I look forward to experiencing the new worlds that you تجربه جهان جدید رو داشته باشیم. possibly will create in the metaverse. که شما خلق کرده خواهید بود. And wherever that is, it could be anywhere. ممکنه هر جایی باشه اون دنیایی که شما خلق میکنید تو متاورس. It could be somewhere. It could be over there. شاید یه جایی باشه، شاید اونجا باشه. It could be over here. شاید اینجا باشه. But if you build it, I will come. ولی اگر ساختید من میام. Meet you in the metaverse. که بیام و توی متاورس شما رو ملاقات کنم. Thank you. مرسی از شما.